سلام، من دکتر عبدی هستم، پزشک عمومی. داخل این ویدیو میخوام راجع به ویروس HPV یا همون ویروس پاپیلوم انسانی یا ویروس زیگیل تناسلی صحبت کنم. خب اولا بگم که HPV فقط گونه انسان رو درگیر میکنه. 80% خانم ها در طول زندگیشون مبتلا به این ویروس میشن. HPV انواع مختلف داره. بیشتر از 100 نوع زیرگونه مختلف داره که 40 تاشون در ایجاد عفونت تناسلی نقش دارن. بقیهشون دست، پا و سایر قسمت‌های بدن رو درگیر میکنن. داخل این ویدیو میخوام راجع به عفونت تناسلی یا همون زیگیل تناسلی صحبت کنم. با بقیه انواعش کاری ندارم. HPV از چه طریقی منتقل میشه؟ از طریق تماس با پوست ناحیه تناسلی فرد آلوده، مایعات بدن فرد آلوده و غشاهای مخاطی فرد آلوده منتقل میشه. اغلب عفونتش گذراه، اغلب بی علامته. به دو نوع تقسیم میشه، کم خطر و پرخطر. نوع کم خطرش مثل 6 و 11 و نوع پرخطرش مثل 16، 18، 31، 33 انواع مختلف داره. چرا میگیم پرخطره؟ چون باعث دیسپلازی و ایجاد سرطان سرویکس یا همون دهانه رحم میشه. تشخیصش با چیه؟ با تست هیبریداسیون DNA پاپ اسمیر انجام میشه. حالا یه سوالی که خیلی‌ها میپرسن اینه که آیا HPV از طریق استخر منتقل میشه یا نه؟ آب استخر حاوی کلوره و کلاً هر محلولی که حاوی هیپوکلورید اسید باشه باعث انتقال ویروس نمیشه. کلاً ببینید این ویروس خیلی سگ‌جونه. به گرما، الکل، حرارت همه اینا مقاومه، ولی به هیپوکلوریک اسید حساسیت داره. موادی مثل وایتکس باعث نابودی این ویروس میشن. آبهای استخر استاندارد در برابر این ویروس مقاومن، ولی اون آب استخرهایی که حالا استاندارد نیستن، کلورزنی نمیشن، توی ویلاها و جاهای مختلف هستن، اونا شاید مقاوم نباشن در برابر این ویروس. حالا یه سوال دیگه که پرسیده میشه اینه که آیا HPV فقط از طریق جنسی منتقل میشه؟ آیا از طریق غیر جنسی نمیتونه منتقل بشه؟ باید بگم که نمیشه به این سوال یه جواب قطعی داد. چون یه سری تحقیقات انجام شده که میگه از طریق سطوح آلوده مثل وت سرفیس، مثل توالت فرنگی، لبه استخر ممکنه منتقل بشه. یعنی کیس های دیده شدن که از این طریق ویروس رو انتقال دادن. یا پروب‌های واژینال سونوگرافی از این طریق ممکنه منتقل بشه. پس نمیشه به این سوال جواب قطعی داد. اگه مکررن در تماس باشین احتمالش هست که منتقل بشه. یعنی کیس های دیده شدن که منتقل شده از این طریق. بچه‌ها این ویروس خیلی شیوعش بالاه، مخصوصا توی ایران، چون اکثرا ایمن نیستن، واکسن نزدن و اکثرا اصلا نمیدونن این ویروس چی هست، اصلا نمیدونن زیگیل تناسلی چی هست. خیلی این زیگیل رو دارن و اصلا به پزشک مراجعه نمیکنن. پس خواهش میکنم اطلاع رسانی کنید، مراقب باشید. یه مورد دیگه که من خیلی زیاد شنیدم که میان مراجعه میکنن و سوال میپرسن اینه که میان میگن که آره همسرم داره به من خیانت میکنه، قبلا زیگیل تناسلی نداشت ولی الان زیگیل تناسلی داره. جوابش اینه که ممکنه فرد اصلا 20 سال قبل از ازدواجتون با یکی رابطه داشته باشه و اون موقع به این ویروس مبتلا شده باشه، ولی همون موقع علامتدار نشده باشه. 20 سال بعد خودش نشون داده باشه، حالا به علت نقص ایمنی یا هر چیزی الان خودش نشون داده. پس لزوما وقتی که مبتلا به HPV میشین ممکن همون موقع خودتون علامتدار نشین، بعدها علامتدار بشین. پس این لزوما به معنای خیانت نیستش. خب حالا علامتش چیه؟ علامت HPV چیه؟ وقتی علامتدار میشه فرد خودش رو به چه شکلی بروز میده؟ بهش میگن کندیلوما آکومیناتا. یه سری زایات نرم گوشتی شکله که توی ناحیه وول، واژن، سرویکس، دهانه پیشابراه، پرینه و مقعد میزنه. یه سری وارت هایی هستن، یه سری زیگیل هایی هستن که توی اون ناحیه میزنه. بهش میگن کندیلوما آکومیناتا که ممکنه توی دهان و زبان هم دیده بشه. خب حالا درمانش چیه؟ اولا بگم درمان قطعی نداره. از طریق شیمیایی، ایمونولوژیک و کوتر انجام میشه. اگه سایز زایه بیشتر از 2 سانتی متر باشه میشه کرایوسرجری، لیزر و جراحی انجام داد و اون زیگیل رو برداشت. از طریق ایمونولوژیک هم میشه ایمنی بدن فرد رو تقویت کرد که در برابر ویروس مقاومت کنه. افراد نقص ایمنی، سیگاری، دیابتی، مادران باردار نسبت به درمان مقاوم‌ترن. خب حالا سوالی که پیش میاد اینه که آیا اگه مادر بارداری دچار HPV بشه آیا به نوزادش منتقل میکنه؟ باید بگیم که بله ممکنه منتقل بکنه، ولی احتمالش ناچیزه، احتمالش کمه، ولی بله ممکنه منتقل کنه و خودش رو توی نوزاد به شکل پاپیلوم حنجره نشون بده HPV.
و اینکه خب اگه ناحیه واژن یه سری ضایعات وسیع داشته باشه که نشه زایمان واژینال انجام داد، میشه به شکل سزارین زایمان رو انجام داد. بهترین راه برای مبارزه با این ویروس واکسن زدنه. واکسناش چیان؟ انواع مختلف داره. دوگانه داره که همون پاپیلوگارده، چهارگانه داره 6 11 16 18 انواع مختلفشه که تقریبا میشه گفتش که 90% زیگیل‌های تناسلی و 70% سرطان سرویکس رو علتش همین 6 11 16 18 این نوع از HPV ها هستن که این واکسن چهارگانه گارداسیل که در فواصل 0 2 6 زده میشه، دومین دوزش 2 ماه بعد از دوز اول و سومین دوزش 6 ماه بعد از دوز اول زده میشه و همین به نظر بهترین نوعشه که میشه توی ایران استفاده کرد. ولی نوع 9 گانه‌ش هم هست که خب طبیعتا 9 گانه بهتر هست. کالج زنان و مامایی آمریکا توصیه کرده که دختران و پسران 9 تا 26 ساله واکسیناسیون روتین رو انجام بدن. ولی خب متاسفانه توی ایران به شکل روتینی واکسیناسیون انجام نمیشه. توی خارج کلا بچه‌ها توی مدرسه این واکسن رو میزنن ولی اینجا هنوز متاسفانه جا نیافتاده که این واکسن رو زده بشه و خب هزینه‌اش هم زیاد هست و خیلی‌ها مثلا نمیدونن این واکسن رو باید بزنن، این واکسن چی هست، چیکار میکنه و متاسفانه این واکسیناسیون به شکل روتین انجام نمیشه. اگه تا 26 سالگی این واکسن رو نزدین، کلا بهتره که قبل از شروع سکشوال اکتیویتی این واکسن زده بشه. اگه نزدین از 26 تا 40 سالگی هم میتونید این واکسن رو بزنید. و این رو هم حتما توجه کنید که واکسیناسیون به معنای ایمن شدن شما در برابر همه انواع HPV نیست. گفتم واکسن 4 گانه فقط 4 نوعش رو پوشش میده یا 9 گانه فقط 9 نوعش رو پوشش میده. گفتم بیشتر 100 نوع مختلف داره. پس باز هم باید غربالگری روتین از نظر سرطان سرویکس رو انجام بدیم. امیدوارم این ویدیو بهتون کمک کرده باشه، امیدوارم براتون مفید بوده باشه، حداقل شده برای یک نفر این ویدیو مفید باشه. خواهش میکنم لایک کنید، کامنت بذارید و سابسکرایب هم کنید تا من ویدیوهای بیشتری براتون بسازم. ممنونم ازتون.